به این تصاویر زیبا نگاه کنید. شاید در نگاه اول فکر کنید اینها صفحاتی از یک کتاب قصه قدیمی برای بچه هاست. درسته؟ اما پشت این نقاشی‌های قشنگ یه راهنمای قدرت پنهان شده. کتابی که قرنها پادشاهان و سیاستمدارها مخفیانه ازش درس می‌گرفتند. امروز می‌خوایم با هم بریم سراغ رازهای کلیله و دمنه. خب در نگاه اول چی می‌بینیم؟ یه سری حکایت از زبون حیوان‌ها. یه شیر، یه شغال، یه گاو که دارن با هم حرف میزنن. خیلی راحت آدم فکر میکنه یه کتاب داستان معمولیه، نه؟ ولی خب این فقط ظاهر ماجراست. اما حقیقت یه چیز دیگه است. این اصلاً و ابداً کتاب بچه نیست. این یه راهنمای بیرحمانه برای سیاست، برای قدرت و برای بقاست. یعنی چی؟ یعنی برای سرگرمی ننوشتنش. نوشتن که به فرمانرواها یاد بدن چطوری باید حکومت کنن. پس ببینید پشت این ظاهر قشنگ و این نقاشی‌های هنرمندانه یه دستورالعمل سیاسی خیلی پیچیده و حتی بیرحمانه خوابیده. هر قصه، هر دیالوگ یه درسه. درسی در مورد اینکه چطور قدرت رو به دست بیاری، نگهش داری و مهمتر از همه چطور از دستش ندی. خب حالا سوال اینه که این کتاب اصلاً از کجا آمده؟ داستان به وجود آمدنش به اندازه خود کتاب جالبه. همه چیز با یه فیلسوف و یه پادشاه شروع میشه. قصه برمیگرده به هند باستان. یه فیلسوفی بود به اسم بیتبا که این کتاب رو برای پادشاه به اسم دبشلیم نوشت. فکرشو بکنید، این یه جورایی دستورالعمل محرمانه بود. کتابی که توش رازهای حکومتداری نوشته شده بود و اصلا قرار نبود دست مردم عادی بیفته. پس هدف اصلی سرگرمی نبوده. اصلاً هدفش این بوده که یه جور قانون اساسی سیاسی و اخلاقی باشه. یه کتاب برای اصلاح اخلاق و راهنمایی حاکما توی اون پیچ و خمای قدرت. در واقع یه راهنمای کاملاً عملی برای حکومت کردن بود. خب حالا بریم سراغ شخصیت‌های اصلی. همونهایی که کل جدل فلسفی کتاب رو راه میندازن. داستان 2 برادر که نگاهشون به زندگی از زمین تا آسمون فرق میکنه. محور اصلی داستان 2 شغال هستن به اسم کلیله و دمنه. آره، دقیقاً. اسم کتابم از همین 2 شخصیت گرفته شده. این 2 هم راوی قصه‌ن و هم به نوعی قهرمانای اصلی داستان. این 2 برادر نماینده 2 نگاه کاملاً متفاوتن. کلیله اون صدای عقل و منطق و احتیاطه، اهل قناعته، یه جورایی نماینده وجدانه. اما اون طرف کیو داریم؟ دمنه رو. دمنه یعنی جاه طلبی، یعنی زرنگی، یعنی اون میل تموم نشدنی به قدرت، اون صدای فرصت طلبی سیاسیه. و کل روایت کتاب در واقع چارچوبش همین بحثای همیشگی این 2 تاست. یعنی کل کتاب بر اساس دیالوگ‌های کلیله و دمنه شکل گرفته. جایی که این 2 میشینن و در مورد خطرات و جایزه‌های هر مدل نگاه به زندگی با هم بحث میکنن. خب برای اینکه ببینیم این فلسفه ها تو دنیای واقعی چطوری کار میکنن، بیایم بریم سراغ معروفترین بخش کتاب، داستان شیر و گاو. این یه مثال عملی عالیه. داستان شیر و گاو واقعا یه کلاس درسه. یه کلاس درس کامل که بهمون نشون میده چطوری دروغ و توطئه میتونه قوی ترین دوستی‌ها و اطاعت‌ها رو هم به راحتی نابود کنه. قصه از کجا شروع میشه؟ از دمنه، همون شخصیت جاه طلب. دمنه که تشنه قدرته موفق میشه خودش رو به پادشاه جنگل یعنی شیر نزدیک کنه و اعتمادش رو به دست بیاره. و به محض اینکه به قدرت میرسه کارش رو شروع میکنه به توطئه چیدن. با دروغ و سخنچینی یواش یواش بذر شک رو تو دل شیر میکاره و اون رو نسبت به دوست وفادار و وزیرش یعنی گاو شتربه بدبین میکنه. نتیجه این فریبکاری چیه؟ یه فاجعه. یه درگیری وحشتناک که توش یه دوستی عمیق از بین میره، اعتماد نابود میشه و آرامش کل اون سرزمین به هم میریزه. و همه اینها فقط و فقط به خاطر جاه طلبی یه نفر اتفاق میفته. اما داستان اینجا تموم نمیشه. خیانت هیچ وقت بی جواب نمیمونه. دمنه هم آخرش به خاطر این همه دسیسه و خیانت محاکمه و زندانی میشه. اینم یه درس خیلی مهم در مورد عواقب کارهایی که میکنیم. خب شاید بپرسید اصلا چرا این حرفای سیاسی سنگین و خطرناک رو باید از زبون حیوونا بشنویم؟ دقیقاً همینجاست که نبوغ ادبی این کتاب خودش رو نشون میده. ببینید استفاده از حیوونا یه استراتژی فوق‌العاده هوشمندانه بوده.
اول از همه یه جور نقاب بوده. به فیلسوف اجازه میداده حرف حق رو به گوش قدرتمندا برسونه بدون اینکه سرش بره بالای دار. دوم اینکه اینجوری از اون حکمت عمیق کتاب در برابر برداشته سطحی مردم عادی محافظت میکرده. و آخر سرم باعث شده این درسای پیچیده سیاسی زمان و مکان نشناسند و برای همه و تو هر فرهنگی قابل فهم باشن. و جالبه بدونید که این کتاب یه سفر باور نکردنی رو هم پشت سر گذاشته. اول تو هند به زبان سانسکریت نوشته شده، بعدش راهش رو به ایران پیدا کرده و به زبان پهلوی ترجمه شده. و از اونجا هم به دنیای عرب رسیده، جایی که واقعا به اوج شکوهش رسیده. و این ترجمه بی‌نظیر ابن مقفع به زبان عربی بود که کلیله و دمنه رو تبدیل به یه شاهکار ادبیات جهان کرد. اون فقط یه مترجم ساده نبود، بلکه با نثر فوق‌العاده زیبای خودش به کتاب روح تازه‌ای بخشید و برای همه نسل‌های بعد از خودش حفظش کرد. و همه اینها ما رو میرسونه به یه سوال اساسی، سوالی که خود کتاب هم جواب قطعی بهش نمیده. توی این دنیایی که پر از جاه‌طلبیه و پر از خطره، به نظر شما راهنمای بهتر کیه؟ کلیله خردمند و محتاط یا دمنه زرنگ و عملگرا؟ انتخاب با شماست.